اگه میخواین همه چیز رو راجع به اسم مالکیت، صفات ملکی و ضمایر ملکی یاد بگیرین، این ویدیو رو از دست ندین. سلام دوستان، طلا ایرانی هستم. قراره که توی این ویدیو گرامر سطح پایه رو داشته باشیم. بخش 11 گرامر هستیم. توی بخش 11 ما یاد میگیریم که چطور از آپاستروف اس استفاده کنیم. اسم مالکیت هستش و راجع به ضمایر فاعلی، صفات ملکی و ضمایر ملکی یاد میگیریم. خب با پوزسیو اس شروع میکنیم که در واقع اسم مالکیت هستش. به مثال اگه توجه کنی This is our teacher's room. در واقع تو این جمله ما میخوایم بگیم که این اتاق این اتاق برای معلم ماست. یعنی در واقع این اتاق مال معلم ماست. Our teacher، معلم ما. خب یه معلم اینجا داریم، teacher، one teacher. خیلی راحت بعد از تیچر آپاستروف اس میذارم و بهش میگیم اسم مالکیت و توی جمله نشون میده که در واقع این اتاق برای معلم ماست. خیلی راحت میتونید توی جمله دیگه استفاده کنید. حالا نکته‌ای که اینجا داره توی جمله پایینی براتون آوردم This is our teacher's room. اینجا آپاستروفی بعد از اس اومده و دلیلش هم اینه که اینجا در واقع من فقط یه معلم ندارم، چند تا معلم هستن. teachers، در واقع کلمه teachers اینجا جمعه. one teacher، two teachers، three teachers و معنیش این میشه که این اتاق روم برای معلم های ماست. حالا ما در اینجا چند تا معلم داریم، دیگه یه معلم نداریم. teachers اس جمع گرفته، میدونیم که اس جمع میذاریم دیگه، one teacher، two teachers، خودش اس جمع داره. حالا ما یه اس دیگه هم اس مالکیت هم باید بذاریم که اون مالکیت روم رو در واقع نشون بدیم. خب پس وقتی که دو تا اس داریم، هم اس جمعه و هم اس مالکیته، ما در واقع یه اس می نویسیم و فقط آپاستروفی میذاریم. This is our teacher's room، یه اس نوشته میشه و یه آپاستروفی میگیره. وقتی فقط آپاستروفی رو دیدید باید بدونید که در واقع این اس جمع هم داره، هم اس جمع داره و هم اس مالکیت داره. خب حالا میریم سراغ اسمهایی که انتهاشون به اس ختم میشه، در آخر اسم دارن. مثل چی؟ مثل چارلز. چارلز یه اسم خاصه، اسم اشخاصه که آخرش اس داره. بعضی از اسمها خب ندارن، مثلا مری. میتونم بگم This is Mary's bag. مری آپاستروف اس گرفته. This is Mary's bag. این کیف برای مریه. ولی وقتی یه اسمایی مثل چارلز که در انتهاشون اس دارن، برای اینا دو حالت داریم. هم میتونیم آپاستروف اس رو بذاریم و هم میتونیم آپاستروف خالی رو بذاریم. هیچ فرق نمیکنه، دوتاش درسته. چارلز. This is Charles's bag. این کیف برای چارلز. This is Charles's bag. خب دوباره میتونه فقط آپاستروفی باشه. پس اینم برای اسمهایی که به اس ختم میشن، در انتها اس دارن. خب این تمام نکات برای آپاستروف اس بود، اسم مالکیت بود. حالا تو این صفحه براتون ضمایر فاعلی، صفات ملکی، ضمایر ملکی رو آوردم که رفته رفته حفظ میشین. subject pronouns، ضمیر فاعل رو که قبلا تو ویدیوهای قبلی داشتین خیلی استفاده میکنین، جمله میسازین، سوال میسازین. I، you، he، she، it، we، they، you. خب اینا ضمایر فاعلی هستن، فاعل جمله شما هستن. حالا اینجا صفات ملکی رو داریم. possessive adjectives، صفات ملکی. my، your، his، her، its، our، their، your. For example, this is my bag. این کیف برای منه. my bag. This is your bag. این کیف برای توه. your bag. پس my، your، his، her اینا میشن صفت ملکی که بعدش در واقع ما noun رو میاریم. ستون آخر در واقع ضمیر ملکی، ضمایر ملکی رو میگه. possessive pronouns. mine، yours، his، hers. برای it نداریم. ours، theirs، yours.
This is my bag. It's mine. دیگه بعد از ضمیر ملکی من نه اونو نمیارم. It's mine. یعنی در واقع میدونم که این برای منه. میدونم راجع به کیف دارم حرف میزنم. صفحه بعدی براتون مثال آوردم. اینا هم رفته وقتی توی جمله ها استفاده میکنید حفظ میشه. خب example مثالمون اینه This is Mary's bag. این جمله رو ما داریم که این کیف برای مریه، مال مریه. مالکیتش رو چی رو نشون دادم؟ با آپاستروف اس نشون دادم. Mary's bag. مری آپاستروف اس گرفته. This is her bag. اینجا her bag اومده. اینجا صفت ملکی اومده her که بعدش bag رو حتما باید بیارم. نه بیارم. This is her bag. این کیف برای کیه؟ برای مریه. حالا اینجا ممکن توی کانسپت ما میدونیم که داریم راجع به مری صحبت میکنیم. دیگه مری رو تکرار نکردم. گفتم this is her bag. این کیف مال اونه. میدونیم که اون در واقع اشاره داره به مری. یا میتونم از ضمیر ملکی استفاده کنم بگم this is hers. در واقع این برای اونه. میدونیم که راجع به bag و راجع به مری داریم میگیم. This is hers. hers اینجا ضمیر ملکیه. پس شما این جمله رو به 3 صورت میتونین بگین. 3 مدل میتونین این جمله رو بگین. هر 3 تاش هم درسته. هیچ فرقی نمیکنه. میتونین بگین Mary's bag, her bag یا hers. هیچ فرقی نمیکنه. خب میریم صفحه بعدی در واقع ببینیم چطور سوال بسازیم. سوال WH و سوالات yes or no. خب WH وردی که برای مالکیت استفاده میکنیم whose هستش. وقتی whose رو میاریم در واقع میدونیم که داریم راجع به مالکیت میپرسیم. Whose bag is this؟ این کیف برای کیه؟ مال کیه این کیف؟ Whose bag is this؟ It's Mary's bag. این کیف برای مریه. It's Mary's bag یا it's her bag یا it's hers. دوبارش فرقی نمیکنه جوابا. خب مثال بعدی در واقع ما میگه که اگر اون بگ در حالت جمع باشم باز همونه. هیچ فرق نمیکنه. bag, one bag, 2 bags, 3 bags در حالت جمعه. فقط فعل کمکی ما میشه are. Whose bags are these؟ Whose bags are these؟ این کیف ها مالکی هستن. الان چند تا کیف داریم؟ این کیف ها مالکی هستن. They are، خب چون وقتی چند تا داریم از they استفاده میکنیم. They are Mary's bags. خب I'm sorry برگردیم. They are Mary's bag. این کیف ها برای مری هستن. Mary's bag, one bag, Mary's bags. هیچ فرقی نکرد. فقط اینجا it شد they در حالت جمعه. whose هم برای هر دو تاشه. پس ما از whose برای وقتی که میخوایم مالکیت یه چیز رو بدونیم استفاده میکنیم. سوال yes or no هم همین فعل کمکی ما to beه. با to be سوال میکنیم. با is شروع میشه. Is this Mary's bag؟ آیا این کیف برای مریه؟ آیا این کیف مال مریه؟ Yes it is. No it isn't. خیلی ساده جوابش هم yes it is. No it isn't. یا میتونم بگم Is this her bag؟ همون 3 تا جمله‌ای که نوشته بودیم و گفتیم فرق نمیکنه تبدیلش میکنیم به سوال yes or no. Is this her bag؟ آیا این کیف مال اونه؟ میدونیم که her منظورمون مریه. دوباره yes it is. No it isn't. یا میتونم بگم که Is this hers؟ این مال اونه. Yes it is. No it isn't. خب هیچ فرقی تو سوالش هم نمیکنه. فقط to be میاد اول قرار میگیره. خب تو این ویدیو کامل یاد گرفتین که چطور از آپاستروف اس اسم مالکیت استفاده کنین. حالت استثناش هم به چه صورت هستش. WH وردش چیه؟ برای سوال WH whose هستش. چطور سوال yes or no بسازین و چطور جمله بسازین. اگه هر سوالی راجع به اسم مالکیت، صفات ملکی، ضمایر ملکی داشتین حتما توی کامنت ها بنویسین. کامنت ها رو میخونم و به تمامشون پاسخ میدم. ممنون از اینکه با ما همراه بودین.